اثر هنری ارزشمند و ماندگار چه ویژگی داره به نظر شما؟ اون هنر اصیله که هستیگراست. انواع مختلف، نقدهای مختلف راجع به هنر شده، نشده هنوز شاخص درستی برای این هدف هنر مشخص کنن. ولی اون چیزی که امروزه ما نسبت برمیگردیم به تاریخ گذشته خود، تاریخ واقعا گفتم به ما قبل تاریخ، ما میبینیم که اون چیزی که در رابطه با انسان بوده اون حاکم بوده. وقتی ما نگاه جهان غرب رو نگاه میکنیم، هنرمندان غرب چجوری از هنر ایران، هنر سنتی ما بهره گرفتن، یا از ژاپن بهره گرفتن، هنرش رو خاوردو بهره گرفتن. برای چی؟ برای اینکه ببین هنرایی که هنر ملی حتی بومی ما متوجهین، خیلی خیلی پایه‌های عمیقی داره، اجتماعیه. همینطوری که در هنر آفریقا نگاه کنیم، هنر مصر تحت تاثیر هنر آفریقا بوده، درسته؟ شما وقتی هنر یونان رو درنسته تحت تسلط هنر مصر بوده. جدا از هم دیگه اینا رو نبینیم. چه تفاوتی بین سیستم آموزشی الان می‌بینید و سیستم آموزشی اون زمانی که شما بودید؟ بچه‌هایی که از نظر معماری می اومدن پیش من کار میکردن، اینا مدارک اینا هم با خودشون می آوردن دیگه. من وقتی نگاه میکردم واقعا افسوس میخوردم، از یک جهت که نقطه مثبتی داشت، از یک جهت منفی. مثبتش اینی که خب اسناد و مدارک به وفور امروزه دست همه هست، همه راحت میتونن به وسیله اینترنت اینا هر جا که میخوان دسترسی پیدا کنن. اون موقع اصلا نبود، خیلی سخت بود، ولی با چه زحمتی به اصطلاح میرفتیم دنبالش تا کوچکترین چیزی پیدا میکنیم، چقدر خوشحال میشدیم. و همین یه عشقی بود واقعا که ما رو به شوق می آورد که بیشتر بریم دنبال این مسئله. ولی امروزه هرچی بیشتر شده اشباع شده. اینا در واقع در بطن مسئله نرفتن. اینا آمدن دانشکده مسئله تئوری تا دلت بخواد تو مغز اینا فرو کردن، میدونی؟ ولی از نظر عملی متاسفانه صفره. یعنی وقتی من نگاه میکنم، خب یه چیزایی هم گفتم دیگه، مثل کامپیوتر اینا گذاشتن دستش دیگه، این طراحی فرق نمیکنه از نظر معماری چه از نظر گرافیک یا مسئله نقاشی، اصلا هیچی، صفر. میدونی اصلا مداد گرفتن، مداد اتودی که میخواد فرض کن معماری بگیرید، نمیدونه که مداد اتود چه جوری بگیره. یعنی اینا چون گفتن که نه دیگه طراحی دیگه امروزه کامپیوتر خیلی، اتوکد اومده، نمیدونم فلان اومده، خیلی راحت میتونه. در صورتی که من والا با اتوکد هم کار کردیم، ولی اون چیزی که دست میگه اتوکد نمیگه. دست باید چی حاکم باشه در اینجا. توی معماری به وسیله حرکت خطت که میتونی چی احساس بکنی، اون فضایی که میخوای بهش تجسم بکنی به وسیله دسته، نه اینکه بزنی مثل دستگاه هاشورزن و اینا، هی بذاری چیه اتوماتیک اون خط رو برات بکشه، نقطه تعیین کن، از اینجا بیا از اونجا بیا. این تعیین، این احساس نداره. من تمام بزرگترین معمارا میشناسم که دفترشون کامپیوتر گذاشته دارن کار میکنن، ولی خودش با دست داره طراحی میکنه، اتود میکنه میده دست اونا، برای اینکه اون فضا رو لمس کنه، تجسم کنه. مقصر
مربیانی هستن که به اینا آموزش میدن. اونا میخوان همه چی رو از سرشون چیکار کنن؟ دور کنن. برای خودشون آزاد باشه، بذارن هر کاری میخوان بکنن. آخر سر هم یه نمره میدن، این رو قبول میشن. اینی که این مسئله متاسفانه حاکمه و گفتم الان نسل جوانی که نگاه میکنم واقعا دلم میسوزه. بچه‌های خیلی با استعداد توش هست، ولی خب متاسفانه پشتش خالیه، خیلی خالیه. نقاشی ما الان پایگاه نداره. جوانان، نسل جوانای خیلی با استعدادی داریم. نگاه میکنی کاراشون، میدونی یا دیکته شده از فرهنگ، گوش میکن، یا مسائل از سنتی یه چیزایی گرفتن به اون از شعر مثلا توش آوردن، در صورتی که اصلا مسئله شعر در هنر یک چیز زائده. گوش میکنی؟ شما مینیاتور وقتی اومدن ببینین داره تصویر کرده، شعر رو اضافه کرده، اون تصویرسازی ایجاب کرده که اون متن رو اضافه بکنه. ولی نقاشی خالصی که ما مینیاتور خالص نگاه میکنیم نوشته وجود نداره. ببین وقتی نوشته تو نقاشی میاد، این اگه جنبه های استاتیکی قضیه نگاه میکنی، اون دیگه باید جنبه گرافیکی رو در نظر بگیری، نه نقاشی رو. متوجه؟ نقاشی دیگه نوشته نمیخواد. توی مثلا الان امروزه تو نقاشای خیابونی که نگاه میکنی تو غرب که خیلی هم معروف شدن، شما نگاه میکنی بله نوشته هم میاره، شرایطش فرق میکنه، با من نوعی فرق میکنه که اینجا هستم. هر کسی میخواد، واقعا میخواد هنرمند بشه، باید چیه؟ متوسل به خودش بشه. اونم متوسل به شناخت درست، آگاهی درست. اون آگاهی رو خودش باید بره دنبالش. این وظیفه هر انسانه، چه هنرمند چه غیر هنرمند. واقعا اینا زمان میخواد، وقت میخواد، نه اینکه چون گفتم اون مسئله بی‌حوصلگی، بیگانی که وجود داره، متاسفانه اینا زود خسته میشن. متوجه؟ هی دنبال یه چیز نوعی میرن، میخوان به اصطلاح چی میگن، هیجان انگیز باشه براشون، که باحال باشه، حرکت باشه، جنبش باشه، و این مخربه. متوجه؟ این آینده سازندگی نداره. اصالتی که در هنر وجود داره همون سازندگی درسته که تو اونو کسب بکنی، به دست بیاری، اونم در عمل.